سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. از اونجایی که من و دختر نازنینم در عید قربان به دنیا اومدیم، این روز رو جشن میگیریم و خاطره شیرینی در کنار هم میسازیم. با آموزش این کیک زیبا در خدمتتون هستم. قالب کیک من 18 هست. من از قالب 15 استفاده میکنم تا طرح ماه رو پیاده سازی کنم. با استفاده از یک دایره و همون دایره در خودش این طرح ماه رو ایجاد میکنیم. این قسمت رو دور میریزیم و این قسمت اصلیه. روی یونولیت بهتره اونو پیاده سازی کنید، چون اگه بخواید همش رو با خمیر درست کنید بسیار سنگین میشه و پروسه خوش شدنش بسیار وقتگیر و زمانگیر خواهد بود. من اینجا رو میخوام شیبدار شروع کنم به برش زدن، چون میخوام از قسمت شکمی پر باشه و به گوشه ها و قوس ها که میرسه نازک بشه. اینطوری طرح 3D و زیباتری خواهیم داشت که در قوس‌ها نازک باشه و در قسمت شکمی پهن‌تر باشه. همونطور که در تصویر می‌بینید من کناره‌ها رو با یک شیب ملایم قوس میدم. همیشه وقتی با کاتر برش میزنید سعی کنید که تیغ کاتر به سمت بیرون هدایت بشه. به سمت خودتون هیچ وقت برش رو انجام ندید. کناره‌های لبه ها رو هم کمی قوس میدم که کمی این ماهی که درست میکنیم حالت کارتونی تر و زیباتری به خودش بگیره. با آهستگی این برش ها رو انجام میدیم. همونطور که در تصویر می‌بینید من آهسته این تیغ کاتر رو شروع میکنم به چرخاندن و یک قوس و انحنا در این قسمت ها ایجاد میکنم تا نتیجه نهایی مطلوبم حاصل بشه. برای کاور یونولیت ما از خمیر فوندانت یا خمیر گل چینی استفاده می‌کنیم. اگر از خمیر گل چینی استفاده کردید، سطح میز رو وازلین می‌زنم تا خمیر به میز نچسبه و اگر از خمیر فوندان استفاده کردید، برای نچسبیدن خمیر از نشاسته ذرت استفاده می‌کنیم. برای چسبوندن خمیر به یونولیتمون، برای خمیر گل چینی از چسب چوب و برای خمیر فوندان از گلوکوز استفاده خواهیم کرد. بعد از اینکه خمیر رو یکسان پهن کردیم شروع میکنیم به کاور کردن. لازمه که از قسمت روبرو زیبا به نظر برسه و از پشت تمام خمیرها به هم جمع میشن و جاهایی مثل اینجا که قوس داره رو با قیچی چاک میدم تا کاملا بتونیم خمیر رو به روی این یونولیت بچسبونیم و شروع میکنیم به آهستگی و با حوصله بسیار اضافات خمیر رو به این سمت جمع میکنیم. باید سعی کنیم تمام این چینه چروک‌ها در قسمت پشت جمع بشه و از جلو نما رو به هم دیگه نریزه. در اینجا با استفاده از قیچی شروع می‌کنیم اضافات خمیر رو به برش زدن. اگر به تازگی با کانال من آشنا شدید، من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. چنانچه به این محتوا علاقه داری لطفاً کلید سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزن و زنگوله کنار اونو فعال کن تا هر زمان ویدیوی جدیدی گذاشتم از اون مطلع بشی. من از این قیچی هایی که کمی انحنا داره استفاده می کنم تا موقعی که برش میزنم نوک قیچی توی خمیر فرو نره. برای مخصوصا خمیر گل چینیمون بهتره که حتما از قیچی استفاده کنیم و درزها رو کاملا ببندیم، چون بعد از خشک شدن هر دوی خمیرها خودشون رو جمع میکنن. پس بهتره که مطمئن باشیم تمام درزها هیچ گونه درزی باقی نمونده و هیچ گونه هوایی رد نمیشه. برای خشک شدن من از یک دونه حوله استفاده میکنم، روش دستمال میذارم و ماه روی اون قرار میدم تا خشک بشه. واسه فوندانت هم همینطوره و پشت رو میکنم هر چند ساعت تا هر دو طرف یکسان خشک بشه. برای ادامه کار از چوب بستنی، از سیخ چوب، هر چی که دم دستتون بود استفاده کنید. اون اندازه‌ای که میدونید به اندازه کیکتون و مقداری که توی ماه قرار میره با انبار دست برش زدم و توی این به عنوان پایه استفاده شده. اینجا کیک اصلیمون نیست، فقط میخوام ماه در حالت ایستاده باشه تا بتونم اون ببعیه روی اون کار کنم و دقت میکنم که کجا میخوام قرارش بدم که از اون قسمت سوراخش کنم. اینطوری بعدن که توی کیک قرارش میدیم کاملا در جای خودش میسته.
در اینجا با استفاده از فوت تیکه تیکه من برش میزنم تا برای بدنه برمون استفاده کنم، تا وقتی که خمیر رو دور اون قرار میدم از داخل هم زودتر خوش میشه هم سبکتر هستش. تقریبا واسه بدنه یه حالت بیضی رو به اشک میخوام ایجاد بکنم و کاملا اینا رو به هم دیگه میپیچم و روی ما هم میذارم که ببینم تقریبا کافیه یا نه. معمولا باید کوچکتر از اون سایزی که مد نظرم درست کنم که وقتی خمیر رو دور اون کاور میکنیم خب مقداری بزرگتر میشه. با چسب چوب میذارم. شما برای فوندانت باید از گلوکوز استفاده کنید و این کار رو به همدیگه بچسبونید و فوندانت هم که میدونید با آب میشه، به همدیگه چسبون و اضافات واقعی چی برش میدم و شروع میکنم این سطح رو کاملا صاف کنم که از رو به داخل صاف صوف بشه که ظاهرش زننده‌ای نداشته باشه. از اونجایی که میخوام مجزا خوش بشه روش کیسه گذاشتم که بدن ببعی به اون نچسبه. این قسمت پایین که به ماه میچسبه رو کمی میبینید با قیچی صاف و صوفش کردم و بدون انحنا هستش. این قسمت ها میخوام جای پا و دست ببعی رو مشخص کنم تا کمی با این ابزار و کمی با بشکن گرفتن این خمیر جاشون رو مشخص میکنیم. برای دست و پا 4 تا گلوله هم اندازه من گرد میکنم و بعد شروع میکنم به شکل دهی کردن. باید مطمئن بشه که این هم اندازه بشه. میتونیم با ترازو هم وزن کنیم. خب حساب اون رو ماساژ میدم، تمام چین و چروکا رو به سمت داخل میبرم و گردش میکنم کف دستم و هم خمیر گرم میشه و هم خوب فرم میگیره. شروع میکنم به ایجاد فرم پا. همونطور که ببینید اول یه اشک بلند ایجاد میکنم و کم کم با استفاده از یک انگشت اینجاها رو انحنا میدم که کمی برجستگی اون سم ببعی ایجاد بشه. باید خمیر حسابی توی دست بازی بشه و تمام فرم رو با بازی با خمیر به دست بیاریم. همونطور که میبینید من تلاش میکنم که کشیدگی لازم رو ایجاد کنم. کمی کف پارم صافتر میکنم مقداری و میذارم روی ببعی تا ببینم که مقیاسش نسبت به بدن کافیه یا نه. اینطورم با استفاده از این ابزار شروع میکنم به شیار انداختن. با استفاده از چسب چوب خمیرم رو در جای خودش میچسبونم. برای خمیر فوندانتم که با آب این کارو میکنیم کمی میبینید حالت نیش زدن به خمیر ایجاد میکنیم که در جای خودش بهتر وایسه و لیز نخوره. باقی دست و باهارم به همین ترتیب در جای خودشون قرار میدیم و میچسبونیم. برای سان ببعیمون ما به همچنین مقیاسی نیاز داریم. اون فویلی که آموزش دادم رو دوباره آماده میکنم کوچکتر از سایزی که برای سر میخوایم و خمیر رو بعد از ماساژ دادن اون فویل رو داخلش قرار میدیم و شروع میکنیم به کاور کردن فویلمون تا سرش هم مثل بدنش سبک باشه. اطمینان پیدا کنید که تمام درزها رو میبندیم و بین 2 تا کف دستمون قلش میدیم تا منسجم تر بشه. خب شروع میکنیم به فرم دادن که با استفاده از 2 تا انگشتمون همچین حالت پوزه‌ای براش ایجاد میکنیم. با استفاده از این ابزار شروع میکنم به ایجاد خط و برش در این قسمت. کمی ابزار رو به سمت چپ و راست میخوابونم تا این خطمون از تیزیش کمی کاسته بشه و پهن‌تر بشه. از 2 تا مروارید مشکی استفاده میکنیم. من مروارید سفید داشتم البته که با رنگ اکریلیک مشکیش کردم. جاهاشون رو مشخص میکنیم و بعد با استفاده از چسب چوب اون رو در جای خودش فیکس میکنیم. خب در اینجا کمی نیش میزنیم تا وقتی که قسمت سر وصل کردیم لیز نخوره، هم از قسمت بدن و هم از قسمت سر. این نیچا رو ایجاد میکنیم و چسب چوب میزنیم. برای فوندانت هم که آب میزنیم تا در جای خودش ما فیکس بکنیم. اینم از ببعیمون. فعلا هیچ رنگ روی به رخش نیست که حالا درست راستیش میکنیم. از رنگ قهوه‌ای تیرم استفاده میکنیم واسه نوک بینیش چسب چوب میزنم و اونو در جای خودش فیکس میکنم و سعی میکنیم جوری اونو قرار بدیم که کاملا با خمیرمون پیوستگی کاملی پیدا بکنه. برای گوشه ببعی کوچولومونم 2 تا اشک کوچولوی توپال ایجاد میکنیم و با استفاده از این ابزار که به چپ و راست میخوابونمش خط گوشش رو ایجاد میکنم تا کمی اینجا یه درزی بیفته و
به نظرم که کافیه و زیبا میشه و چسب چوب میزنم مثل تمام موارد و اونو در جای خودش فیکس میکنم که حرکت نکنه. بابایی مظلوم نازمون الان تا اینجا پیش رفته. همونطور که میبینید دومش هم یه دایره کوچولو کوفته‌ای درست میکنیم و میچسبونیم. برای موهای باباییمون شروع میکنیم به اشک‌های بلند ایجاد کردن و کمی از قسمت تیز اون شروع میکنیم به لول کردن و تصمیم میگیریم که مثلا این چه مقدار واسه اینجا لازمه که اولی رو میاریم تا بین دوتا پیشونیش که حالت نازتری هم ایجاد میکنه. یه خود با قیچی هم صاف میبرمش این قسمت اگه متوجه بشید و بعد با چسب چوب اون رو در جای خودش فیکس میکنم. چسب چوب رو به همه جا آغشته کنین چون بعد از اینکه خوش میشه یه خورده اینا شروع میکنم به جمع شدن، پس بهتره با کل خمیر جمع بشه. بقیه هم همینطوری مثل الگوی اول شروع میکنیم در جای خودش قرار میدم. همونطور که میبینید این جلوی سرش، پشت سرش هم همینطور پیش میرم. یه پاپیون صورتی هم ایجاد میکنم که نماد مثلا دخترانگی بابایی بشه و یه خورده رنگ رو به این تاپرمون بده و اونا در جای خودش قشنگ چسب حسابی میزنم و فیکس میکنم به خاطر اون قانونی که گفتم خمیر خودش رو جمع میکنه و یه دونه هم از این روبانای آویزون از دو طرف قرار میدم حتما. برای خوشگلاسیون باباییمون با استفاده از روشگونه تقریبا سرخ رنگ شروع میکنیم گونه ها رو رنگ میزنیم تا باباییمون کوچیک‌تر و نازتر به نظر میاد. دست پاشم کمی میزنم چون حس زیباتری میده از نظر من و حس کوچیک‌تر بودن اونو تداعی میکنه که کمی سرخ‌تره به خاطر جریان خون بیشتر. و بابایی ما آماده شد. خب اونو روی ماه میچسبونیم و ماهو همونطور که گفتیم با این سیخ بستنی در روی کیکمون به سمت پایین فرو میبریم و ابرهایی که قبلا آموزشش دادم و ویدیوش الان قرار میدم اون بالا شروع میکنیم به فرو بردن توی کیکمون. با اختلاف غیر قرینه قرارشون میدم، یکی بالا یکی پایین تا شکل زیبایی کیکمون پیدا کنیم و آسمون آبیمون رو زیباتر کنه. تمایلی نداشتم که این سرمه‌ای بشه خاممون چون رنگ بیشتر به نظرم برای سلامتی مفید نیست و این ستاره زردم اینجا قرار میدم و شروع میکنیم با مرواریدای رنگ خوراکیمون. البته خیلی سفتن، بهتره که نخوریدشون چون ممکنه دندوناتون دچار مشکل بشه. شروع میکنم به صورت پراکنده اونا رو پخش میکنم. اشک شادی شمع نگاه کن که واسط میچکه چیکه چیکه، کام همه رو بیا شیرین کن، بیا کیکو ببر تیکه تیکه. همه جمع شده اندور تو امشب، گل بوسه میدن که بچینی، در جشن تولدت عزیزم همه انگشت دارن تو نگینی. نگاه کن هدیه ها رو، نگاه باد کنکا رو، همه رقصون و رنگی، عجب شب قشنگی. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.